صبحتون بخیر بچه‌ها. بالاخره روز موعود فرا رسید. اوه انگشتم بخیه که نمیخواد، ولی فکر کنم عفونت کرده. بعد بنازمش توی آب خوب خیس بخوره، تمام چرکای توش بیاد بیرون، بعد ضد عفونیش کنم. بعد به احتمال زیاد اگه بهتر نشد بریم دکتر. آرما الان چه حسی داری؟ وا حس خیلی خوبی، روز آخر تموم شده. الان فکر کردم الان میگی احساس خاصی ندارم. الان خیلی احساس خاصی دارم اتفاقا. دستم ورم کرده، میتونی ببینی، فکر کنم چرک کرده. آو راست میگه. یه ذره ورم کرده. بعد بریم دکتر. دیروز من گفتم بیا ستو باز کنیم کمک‌های اولیه رو. اصلا کت من نمیره اینجور چیزا مهران جان. چی؟ منم بودم بازده میکنم، ولی بعضی وقتا دیگه آدم باید به فکر سلامتیش باشه. بچه‌ها هوا امروز خیلی سرده و ما نه کفش داریم نه جوراب داریم. این کاپشن همچنان نگاه کنید، اصلا این کاپشن نیست که، این ضد بارونیه. زیرش اینجوریه. این فقط ضد بارونه، یعنی توش چیزی نداره. منم همچنین. آخرین روزه چالشمون، اینم از پناهگاهمون، آخرین روزمونه. دلتنگ اینجا میشم حتما، ولی اول از همه دلتنگ خونم. بچه‌ها بعد از این رودخونه بیان و هر لحظه امکانه این که بچه‌ها برسن هست. خب صبح و خیلی هم صبح، ساعت 7 صبح ما ساعت 6:30 حرکت کردیم، داریم میریم دنبال دو گروه آخر. یه مشکل بزرگی هم که الان داریم به خاطر مسیر شدیداً مه میادش و اصلا چیزی مشخص نمیشه، حیوان از این ور به اون ور میره. ما مجبور شدیم تقریباً 20% کنتر از اون حالت عادی که میتونستیم مسیر رو بریم بیایم حرکت کنیم و این کلا سیستم برگردوندن بچه‌ها این عملیات هم خطرناک‌تر میکنه، هم یکم کنترش میکنه. ماشینا هم که مثلا میان، مثلا این تیکایی که تپه‌ایه خیلی خوب مشخص نمیشن به خاطر این مهی که هست و وضعیتی که داره. رسیدیم به ساحل بچه‌ها. ساحل کم هرچی راه هواش بد بود و اینا، اینجا خیلی خوشگل و خوبه. فقط من نگران اون مه و اون ابرای اون برم بیان اینجا، وگرنه الان واقعا بهترین هواه، موج کمه، راحت میتونیم بچه‌ها رو بیاریم اذیت نشن. خدا رو شکر. واقعا ما داریم نوبتی میخوریم و اینکه الان یه آهون و جلو و نمیدونم چرا حیوان زیاد شده امروز. الان دیگه من بیدار شدم، فیفی داره میخوابه. وای خیلی سرده، آتیش نداریم، هیچ وسیله دفاعی هم نداریم. این خودش خیلی سختش میکنه، سخت و ترسناکش میکنه. و اینکه دیشب یه حیوان اومده بود بالا سرمون، نمیدونم چیه، فقط من فیفی جیغ زدیم. نگاه کن، اومده بود اینو برداره بره. میبینین همه چیمونو انداخته اینا. نمیدونم روش بلوبری بود، مگه میشه مثلا بلوبری خوشش بیاد یا هرچی. شاید هم چون این نزدیکترین چیز بوده اومده برداره، نمیدونم واقعا چی بود. ولی خدا رو شکر روز انجامه و داره تموم میشه. دیشب سخت ترین شب بود برامون، هم من هم فیفی. از بس که حیوانای مختلف اومدن، صداهای عجیب که من تا حالا نشنیده بودم. خیلی بده. وای خدا بدم دیوونه بشم. سردم هم هست میدونید، نمیتونیم از اینجا هم بیام بیرون. حالا خوش شده، حالا میخوابم با این، بعد هی جلومو نگاه میکنم. پشم که دیوانم کردم باورتون شد 3 تا جای لبم وسطه. من اومدم لب آب نشستم روی این سنگ مخصوص خودم و منتظر اینم که بچه‌ها بیان دنبالمون. داشتم به این فکر می‌کردم که چقدر خوبه بچه‌ها آدم نشسته اینجا. خب من امروز خیلی گشنمم ولی اصلا به فکر غذا نیستم، چون که میدونم الان یه نفر میاد بهم آب میده، بهم غذا میده، هوامو داره و این حس امیده چقدر خوبه. این حس چقدر خوبه واقعا. اگه این حسو نداشتم مثلا قرار بود تا آخر عمرم اینجا بمونم، چقدر بد میشد. امیدوارم که همه شما که این ویدیو رو میبینید یه نفر رو داشته باشید که همیشه هواتون رو داشته باشه. بچه‌ها ما الان اینجا آماده ایم، تمام وسایلمون رو گذاشتیم این گوشه، ولی اینا هنوز نرسیدن. نمیدونم، فکر کنم ما رو یادشون رفته. بابا جان من بیاید، خسته ایم، گشنه ایم دیگه، آروم و قرار ندارم. فقط دوست دارم هر چه سریعتر بیان. یعنی از وقتی که بیدار شدم تا الان دارم این رودخونه رو نگاه میکنم. چالش روز 5 پولو بازش کنم. نمیتونم اینجوری سختم میزم، میشه تمام میشه باز میکنم. الان خدای اصاب چالش ندارم، جدی میگم اصاب چالش ندارم.
اگه کاری بود بر انجام فیفی رو بیدار میکنم که با هم دیگه انجام بدیم، یا اینکه اگه تونستم یه کوچولوشو خودم انجام میدم چون که بیچاره تازه خوابیده. بعد که پا شد باز با هم انجام میدیم. نمیدونم بشه یا نه. چالش آخر رو راستی. چالش آخر رو راستی. چارلز داروین میگه مهمترین عامل بقا نه هوشه و نه قدرت بلکه سازگاریه. به نظر خودتون با شرایطی که اینجا داشتید میتونید تا آخر عمر توی همین وضعیت دوام بیارید؟ به عملکردتون داخل این 5 روز از 1 تا 5 چه نمره‌ای میدید؟ آیا به جز میوه تونستید منبع غذایی دیگه‌ای داشته باشید؟ 5 امتیازی ما گرفتیم. راجع به این 2 تا سوال نه تکی جواب نمیدم. گروهیم، تیم ورک، با هم باید تصمیم بگیریم. پس وای نیستم فیفی بیدار شد. نمیخوام الان بیدارش کنم، گناه داره واقعا. منم بچه‌ها خوشحالترم که دارم میرم بیارمشون. تموم شدن این قضیه 5 روز وسط جنگل، اینا نم چی خوردن واقعا این همه تایم. الان همه لاغر شدن. حالا میریم پیششون ببینیم چه شکلی ان، اصلا چی شده، چه بلایی سرشون اومده. صبح دوبارتون بخیر باشه. چه حسی داری؟ 5 روزش موندیم. حس خیلی خوبی دارم، ولی بیشتر از همه به حمام و شونه احتیاج دارم. دلیل خودمونیم. دیشب خیلی شب سختی بود. نمیدونم اصلا فکر کنم بدترین شب دیشب بود. وای تو خواب بودی. من رو به بچه ها گفتم که واقعا بدترین شب دیشب بود. و یه چیزی دارم از اون دارم میان دنبالمون. آره بس سری من این چالشو بخونم تا من خوندم. ببین بذار بهت بگم به عملکرد خودت در 1 تا 5 چند میدی؟ 100. من توضیح دادم چرا و اینکه فیفی هم واقعا 5 چون که تا جایی که تونستیم همه کاری کردیم، ولی نمیدونم اگه غذا پشه‌ها رو نگاه کن، اگه غذا داشتیم قطعا بیشتر عمل کردمون میشد، ولی خب 5 میدم. به تیم ورکمون 1000 میدم. بهترین تیم ورک. آیا به جز میوه غذای دیگه داشتیم؟ بله ماهی. بزن قدش. آقا ما داریم صدا قایق میشنویم و میخوایم بریم. تبریک میگم بهتون قهرمانا. بچه حالتون چطوره؟ من یه ذره آره دیشب ما اصلا نخوابیدیم. صدای گرگ دقیقاً بالا سرمون بود. یه حیوان اومد یکم وسایلمون رو گرفت داشت میبرد. من و فیفی فقط دوتایی جیغ زدیم در رفت. نمیدونم چی بود. از اون به بعد من و فیفی شیفتی خوابیدیم. نیم ساعت یه بار همدیگر بیدار می‌کردیم چون نمیتونستیم. یه آهو دیدم دقیقاً همونجا وایساد اینجوری منو نگاه کرد. قیافش اینجا خیلی کیوت بود، ولی صدای گرگ و دوتایمون نصف شب شنیدیم و همونو دیگه از اون موقع میگم بیدار موندیم دیگه. بدترین شب توی این 5 روز دیشب بود. وسایل شما پلم شده؟ اینجا باز می‌کنی؟ نه وسایل پلم شده. خونه واسه امتیاز و همه چی داخل خونه کفشامو رو نمیدی؟ نه کفشتون نه. اوکی باشه. این وسایل پام دمت گرم که میبری جون نداشتم. و اینکه ما کیسه خوابامون رو باید جمع کنیم و چادر بالا سرمون رو جمع کنیم و لیتس گو. گفتم دیتیل این کلبه‌ای که بچه‌ها درست کردن نشونتون بدم. بگم ما این بالاشو کلی چوب و اینجور داستانا کردیم. روز دوم که چالش روز 1 تموم شد ما تصمیم گرفتیم که اینمون رو بذاریم برای اینکه چادرمون پاره نشه. کل اینجا رو خالی کردیم، برای همینه که لاش خیلی خالی داره، به خاطر اینکه روز اول چالشمون این بود که خونمون باید خودش ضد آب باشه بدون چادر. و ضد آب خزه کرده بودیم. آره خزه و بعد ضد آبم شد. شب اول خوابیدیم ما بدون چادر. بارونم اومد. بارونم اومد. یه لیتر آبم ریختیم روش که من بودم یا فیفی دیگه مغزم نمیکشه. نشستیم آب هیچ جا نریخت. ولی روز دوم گفتم خب چالش که تموم شده چرا که نبیم وسیله که داریم استفاده کنیم که ذره سیف تر باشیم، امن‌تر باشیم. برای همین کلی شاخ و برگ که اینجا چیده بودیم و همه رو دوباره درآوردیم که به چادرمون آسیب نزنه. اولین آبی که میخوان بچه‌ها بعد چند روز بخورن.
طعمش فرق داره، اصلا طعم نداره. چرا آب ما اونجا طعم داره؟ از سر چشمه آوردیم. یه تیکه بیسکویتی، یه چیزی ما بخوریم. اینجا کیک. همین اصلا آهای هم کیکی بود که من خریدم که بعد چالش بخورم. من تابو گرفتم. بیسکویت نداری؟ بفهم. بچه‌ها شما غذا که نخوردین مثل اینجوری حالت تعبون می‌کنید. آروم آروم کم آب و اینا. خوبی؟ آره. بالا بیاره. چی بالا بیارم؟ بلوبری. فیفی دیروز فکر کنم دیروز بالا بردم. کم با یه کوچولو واسه من آتیشم داد. ببکیم. وای تو بیسکویت چه طعمی میده. از دنیا دیگه هیچی نمیخوام. خب میریم سراغ آوردن گروه بعدی. همین فقط یه مقدار باید دقت کنیم چون منطقه اونا خیلی سنگلاخ و خطرناکه. بچه‌ها صدا قایق بچه‌ها داره میاد و دارن نزدیک میشن. فکر کنم از اون سمت دارن میان. من با چشمام دارم میبینمشون ولی فکر نکنم تو ویدیو معلوم باشه. هنوز که این فندک پلمپه. آو باز نمیشه. من الان بازش میکنم. اوکی. بوی فندک داره میاد. هولی شیت. الان آماده ایم که تا اومدن بتونیم آتیشمون روشن کنیم، دودامون رو روشن کنیم، ما رو ببینن. بچه‌ها رفیقم بیلی هم آوردم. بیلی سلام کن. بیلی. وای باورم نمیشه. اصلا باورم نمیشه. بیلی ما داریم نجات پیدا میکنیم. بیلی ما داریم نجات پیدا میکنیم. وای بچه‌ها رو داریم میبینیم. چقدر نزدیکن. بچه‌ها اینجا ما حتی براشون یه دونه چون جام پیدا کردیم که با قایق راحت بیان داخل. میبینی اینجا رو براشون ساختیم قشنگ. بچه‌ها اونجا وای بچه‌ها اومدن. Yeah! Yes! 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 بیلی! بیلی ببین! نجات پیدا کردیم! بیلی! Yes! آرمان آدم! انسان! باورم نمیشه! بیاد اینجا! آدم دیدیم! آرمان! آدم! بیلی آدم! بده من تو اینجا چیکار میکنی؟ بچه‌های پشتیبانی. تو اینجا چیکار میکنی؟ تو باید تو موقعیتت باشی. من جزو بچه‌های گیوافی هستم. جدی؟ که گیواب کردید؟ ما اولین تیم شدیم گیوافی. بیا اول از آخر اول. بیا آدم اصلا باورم نمیشه. چه بو عطری داره میده. چقدر گرمه. چه راست میگه. خیلی گرمه. بو عطرش خوبه. واسهتون نشد. بیا بیلی دوستم. با خون بیلی هامی بیلی دوستم. یس موفق شدیم. چند تا تیم مونده؟ به غیر از شما یه تیم دیگه. چه تیمی میتونه باشه؟ چه تیمیه؟ نظر چیه خودت؟ فکر کنی کی بوده؟ علیگیری زینا باید باشن. دخترها موندن. دخترها؟ وای پشمام. سرده میشه تو؟ نه عادت کردی. جنگلی شدی. قانون اوله زندگی کردن توی طبیعت سازگار شدم. بیاید اینجا خونمونه. اینجا جای خوابمونه. نه مهم نیست. نه دست ازم به خونم خراب نکن. ول کن. تمام شد رفت. این بلد نیست بابا. بیا بچه‌ها این درختی که اینجا می‌بینید محل شاش ما بود تو این چند روز. اون پشت از چیز سنگین جیش کنه همش اونجا جیش می‌کرد. اینجا آتیش درست می‌کردیم، اونجا لوت می‌کردیم. وای هامی پایای خونمون آرمان خونه خرابمون کرد. خونه خرابمون کرد. خیلی خفنه. از طویله بدتره ولی واسه ما عادی بود. خیلی خوب بود. آخ این ستونای خون بی خوابی که زیاد کردیم البته. این ستونای خونمون. مرسی که ما رو
از بارون شدید، از باد، از همه چی نجات دادم. بچه آب وای همتیمی بگیر. آب معدنی بذار اینم طعمش با آبه. دستم یخ رودخونه فرق داره. وایسا 100% دست نزن بیا دمت گرم. بیا کاریت نباشه، من خودم عاشقتم. آب میخونم. آب میخونم. زیاد فرق نداره. خب من خوب بودم. یس بچه بیاین سوار شید بریم. بیلی داریم میریم خونه. داریم میریم خونه. حتی انرژی صحبت کردنم نداره. حد میدونم داریم میریم خونه. انرژی صفر ولی روحیه رو خدا. یس بچه‌ها این از گوشیامون که هنوز پلمپن هیچ استفاده نکردیم. اینم از گوشی آرمان گلوم گرفته، گوشی آرمانم پلمپه. اینم از کیفمون، من از هیجان صدام گرفته. یس بگین اینا سال شما تموم شد. تیکمون رو خوشگل داره. سال شما تموم شد. قیافه پانیز یه آدم دیگه شده. بیلی پانیز، بیلی رفیقمه. اوکی بیلی آرفین. کی بود میگفت دخترها روز اول گیواب میکنن؟ من نبودم. من گفتم چرت گفتم. کی بود میگفت من روز اول گیواب میکنم؟ من بودم. تو بودی؟ آره تو بودی؟ مشکل داری؟ ما داریم زحمت میکشیم. اینو میبینی؟ کل پشت از اینجا تا نوک پام پره. این شکلی به این گندگی. من لب اونو نیش زد. من رو یا کثافت این قد کشتم از اینو. پر بود. یه دوست داشتم اسپایدی پشه میکشتم بهش میدادم. دوست بودیم، طوفان اومد بردش. یعنی اقلی که به فکر بیلی و اسپایدیش بود به فکر من نبود تو جنگل. بریم. شما اومدیم گل خریدیم، همچنین میوه واسهتون خریدیم. میدن بلو بری دیگه جلو بفهمم. نه من حالم به هم با چند وقت نخوردی، بیا بخور دیگه. ما بیا وای بلوبری بنازم آجی بنازم. من گل دادم. بعد رقمون کردم. آقا من واسهتون بلوبری خریدم. چقدر بلوبری های اینجا بزرگه. بلوبریاش تامسونه. خوشمزه است. بگیرید نه بخور. خدایش تو جنگل طعمش بهتره. چرا تو کفشی نداری؟ کفشت هم گم کردی؟ من شورت هم ندارم، میخوای ببینی؟ نه نمیخوام. با بچه‌ها داغونن. ما کی گیواب کردی؟ قیافات داغونن. ما موندیم. ما همین یه چند ساعت پیش. آره معلومه. امیر حسین نه کسی نیست بیاید. سیفه بچه. آخه راش بدید. آقا بفهم نظر چه پانیز اومده خونه؟ من خیلی خوشحالم. یعنی بدترین چیز پشه ها بودم و یه جای نرم نشستم تو ماشین گفتم خدای نرمه، خدا نرمه. و هموم الان عالی میشه. اینو ببین چقدر نرمه. من قبلا فکر کردم اینو زبره چه نرمه. مثل انسان اولیه میمونن ها. همون دستشویی خونه گرما گرمه. این بچه به همینش هم راضیه. گرمه کفش. خیلی خوبه. من اینجا عجب خوبی. من کیسه خواب هم میکنم اینجا بشم. احمد بریم دستا بالا. گیرش کن. تیرش تو ماشین. پشما. وای نوشابه تخمه مرغ شیر. بچه اینا آثار 5 روز چقدر دلم حواسمون میکره. اون آرزوم اما به دست سوراخ میشه. آبگوش بده منم یه تیکی کلوف بزن. بیا اینجا رو ببین. بیا اینجا رو ببین. آبگوشت ها آبگوشت. وای مجبور میشه شکار کنه. بابا شو خورد. وای
اینو باید با قاشق خورد خدایی. اینو دیگه با دست نمیشه متاسفانه. نون تیلیت کنی توش، بعد لیمو بچینی. نگو احساساتم، نگو با احساساتم بازی نکن. به پایان چالش انسان در مقابل طبیعت رسیدیم. 4 تا تیم شرکت کنندهایی که داشتیم 8 نفر تلاششون رو کردن، بهترینشون رو گذاشتن، چالشایی که بوده رو انجام دادن، سعی کردن خودشون رو توی این وضعیت سخت محک بزنن و ببینن واقعا چقدر میتونن، تواناییشون حد اکثر توانشون چقدر. توی روز دوم ما 2 تا از تیم ها رو از دست دادیم. تیمی که 4م شده بود اینجا همراه ما هستن، به خاطر اینکه زودتر از تیم سوم خارج شدن به عنوان تیم 4م همراهمون میکنن. تیم سوم، تیمی که تقریبا 1 ساعت بعد از تیم 4م از چالش خارج شدن. یه لحظه همون چالشی که دوستان تیم 4م انجام داده بودن و انجام دادن. 15 امتیاز گرفتن، ولی خب 1 ساعت دیرتر از چالش خارج شدن، بنابراین به عنوان تیم سوم همراهیمون میکنن. داخل این گود ما تیم اول و دوممون قراره مشخص بشن. چالش ها بررسی شده، شرایط ها دونه دونه، تک تک تصاویر، تک تک ویدیوها رو رفتیم سراغشون، خط به خط، مو به مو متن چالش ها نگاه شده و در نهایت قراره که این $1000 به یکی از این تیم ها برسه. نتیجه گیری این داستان برای من به عنوان داور خیلی خیلی سخت بود، به خاطر اینکه 2 تیم اکثر چالش ها رو به بهترین شکل انجام داده بودن. همه چیز در نهایت به 1 چالش میرسه. اگر این چالش رو امتیازش رو حساب نکنیم، این 2 تیم، تیم مهران و آرمان 66 امتیاز و تیم پانیز و فیفی 71 امتیاز دارن. چالش تیرکمون چالشی که مشخص میکنه کدوم تیم برنده است. چالش تیرکمونی که ما امسال داشتیم یه جزئیاتیش بعد بهتر مشخص میشد. به خاطر گنگ بودن متن این باعث میشد که 2 تیم به شکل‌های مختلفی بخوان اون رو انجام بدن و در نهایت این قضیه قضاوت رو یکم برای ما سخت میکرد. استثناءً توی امسال این اتفاق افتاده و قطعاً توی سریای بعدی همچین اتفاقی وجود نخواهد داشت. چالش تیرکمون از نظر من 2 تا بخش داره. بخش اولش توی چالش اینه که آیا شما توانایی انجام دادن اون کار رو دارید یا نه. هر 2 تیم توانایی انجام دادن اون کار رو داشتن. بخش دومش اینه که آیا تونستن به دستوراتی که داخل چالش گفته شده به خوبی عمل بکنن یا نه. امسال متاسفانه متن دستوراتی که ما داشتیم دقیق نبود و این باعث شد که تیم مهران و آرمان به صورت دقیق این دستورات رو بتونن با پیش‌فرض هایی که حتی شاید در نظر گرفتنشون سخت باشه خیلی کاملتر سعی بکنن انجامش بدن. تیم پانیز و فیفی بر اساس برداشتی که خودشون از متن چالش داشتن که به دلیل گنگ بودن متنی بوده که ما ارائه کردیم، اونها هم تا حدی که میتونستن این چالش رو انجامش دادن. در نهایت تیم مهرانینا بخش دوم این چالش رو کاملتر انجام داده بود. 10 امتیاز این چالش برای تیم مهران و آرمان به صورت کامل در نظر گرفته میشه. برای پانیز و فیفی فقط 5 امتیاز، یعنی بخش اول این چالش در نظر گرفته میشه. 5 امتیاز دوم متاسفانه محاسبه نمیشه. چالش روز 4 این بود که بچه‌ها باید یه تیرکمون دستساز درست کنند و از فاصله 5 قدمی به تنه یه درخت شلیک کنند. گروه پسرا قبل از اینکه تیرشون رو شلیک کنن قدم‌هاشون رو شمردن و این چالش رو کامل و درست انجام دادن. اما گروه دخترها از شمردن قدم‌هاشون فیلم نگرفتن و بعد از بررسی ویدیو متوجه شدیم که فاصله‌شون فقط 3 قدم بوده. متاسفانه مدرکی هم برای اثبات درست بودن شمارش قدم‌هاشون نداشتن. به همین دلیل در این چالش با وجود موفقیت امتیاز کامل به گروه دخترها تعلق نمیگیره. به طرز عجیبی و در کمال تعجب با احتساب 5 امتیاز تیم پانیز و فیفی 76 امتیاز دارن. تیم مهران و آرمان 76 امتیاز دارن و برنده های این مسابقه، برنده مشترک، هر 2 تیم با هم با 76 امتیاز برنده.
ربطی به چالش نداره ولی واقعا چالش سختی بود همطوری که دارید میبینید. من این برگه ها رو بین دو تیم مرسی. 5 تا دستتون رو یه جوری با هم تقسیم کنید. شما هم 5 تا دستتون رو یه جوری با هم میکنیم. و نه این زورش بیشتره. همش مال تو. آمران دست شما باشه بهتره. نه اوکی. من فعلا 300 تا میگیرم. نه اوکی. من فعلا 300. خسته نباشید میگم به همه بچه‌ای که شرکت کردن. خیلی ممنونم از شمایی که دارید تماشا میکنید ولی هنوز تمام نشده. قرار صحبت‌های بچه‌ها رو داشته باشیم و کلی اتفاقای مهم بعدی رو قرار واسهتون تعریف بکنم. مرسی از همتون که تو این چاله شرکت کردید. واقعا من میدونم که زندگی کردن توی طبیعت چقدر سخته، پس بچه‌ها لطفاً کسی رو قضاوت نکنید. من میدونم حتی نصف بینندهایی که دارن این ویدیو رو میبینن حتی یه روزم توی جنگل نخوابیدن. یه تشکر ویژه‌ام دارم از حامی که کارگردان این پروژه بود و فیلمبردار این پروژه بود و حامی لوکیشن و سوالای چالش رو برای ما انتخاب کرد. یه تشکر ویژه‌ام از آروین که من خیلی دیر بهش گفتم که همچین چالشی داریم ولی خودش خیلی سریع رسوند به ما و به نظر من بچه‌ها یه کف مرتب هم بزنیم به افتخار حامی و از همینجا من اعلام میکنم این پول خودم ولی $250 که برنده شدم رو میخوام هدیه کنم به 3 نفر که بهترین ریلز از این سریال رو توی اینستاگرام و توی یوتیوب، توی یوتیوب هم قبوله، توی اینستاگرام و توی یوتیوب درست کنن، پست کنن و اون 3 نفری که بیشترین ویو رو بیارن برنده $250 خواهند شد و برای این کار فقط 4 هفته وقت دارید. یعنی از این تایمی که این ویدیو رو می‌بینید تا 4 هفته دیگه. این پروژه‌ای که ما انجام دادیم میشه گفت بزرگترین و به نظر خودم یکی از خفن‌ترین پروژه یوتیوب فارسی بود که هم آموزشی بود، همین که یه سریال بود که تا الان تولید نشده بود. پس ازتون خواهش می‌کنم که تا جایی که میتونید از این سریال حمایت کنید. اگه منتظر فصل دومش سال دیگه توی جای دیگه، توی کشور دیگه هستید، حتما حمایتاتون رو با اشتراک گذاری این ویدیو به ما نشون بدید. عشق منید، عشق بگرید و تا یه ویدیو دیگه بای بای. خداحافظ.